تیتر اول امشب: ایران به دنبال توسعه سلاح‌های کشتار جمعی است. ادعای سازمان‌های اطلاعاتی آلمان، سوئد و هلند در گزارش‌های جداگانه. جدایی بیل و ملیندا گیتس، نگاهی به زندگی و کار بنیانگذار مایکروسافت، مردی که زندگی همه ما را متحول کرد. و جزئیاتی جدید از ادعاهای آزار جنسی علیه محسن نامجو، خواننده معروف ایرانی. گفتگو با یکی از آزاردیده‌ها و جزئیات روایت یکی دیگر امشب در زیر ذره‌بین. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. سازمان‌های اطلاعاتی سه کشور اروپایی آلمان، سوئد و هلند در گزارش‌های جداگانه از تلاش ایران برای کسب دانش و فناوری لازم برای توسعه برنامه سلاح‌های کشتار جمعی خبر دادند. در تازه‌ترین گزارشی که مربوط به سرویس اطلاعاتی هلنده گفته شده جمهوری اسلامی در سال 2020 چندین بار برای دستیابی به فناوری سلاح‌های کشتار جمعی تلاش کرده و این تلاش رو هم متوقف نکرده. پیشتر واشنگتن فری بیکن هم از وجود شواهدی مستحکم در گزارش یک نهاد اطلاعاتی در آلمان در ارتباط با تلاش ایران برای گمراه کردن جهان نسبت به ماهیت برنامه هسته‌ایش خبر داده بود. در طول برنامه تیمی از کارشناسان و خبرنگاران برای بررسی بیشتر این خبر و خبرهای دیگر ما رو همراهی می‌کنن. پیش از همه بریم سراغ فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از واشنگتن دی سی. آقای ندیمی، این گزارش‌ها چه به ما میگن که قبلا نمی‌دونستیم؟ ببینید، این گزارش‌ها در حقیقت نوع غیر محرمانه گزارش‌های مفصل‌تری هستش که این سازمان‌ها برای دولت‌هاشون تهیه می‌کنن و در اونها ابراز نگرانی می‌کنن از فعالیت چند کشور، به طور مشخص روسیه، چین، ایران، کره شمالی و سوریه و پاکستان در زمینه تهیه فناوری‌ها و مواد و محصولاتی که میتونن در ساخت سلاح‌های کشتار جمعی کاربرد داشته باشن. البته این تنها در گزارش سوئد هستش که به طور مشخص در مورد سلاح‌های هسته‌ای اشاره شده، به خاطر اینکه صنایعی که و محصولات سوئدی که در صنایع هسته‌ای کاربرد داشتن در این مورد خاص مورد توجه جاسوسی صنعتی ایران بوده. ممنونم از شما فرزین ندیمی، کارشناس مسائل دفاعی و امنیتی از واشنگتن دی سی با ما. اما از دیروز خبر تقاضای طلاق یک زوج که یکی از ثروتمندترین زوجهای جهان هستند توجه خیلی ها رو به خودش جلب کرده. حتما خیلی از شما این آقایی رو که تا لحظات دیگر روی دیوار می‌بینید میشناسین. بله، بیل گیتس، بنیانگذار مایکروسافت که حتما مستقیم یا غیر مستقیم با محصولاتش سر و کار دارید. بیل گیتس که الان 65 سالشه در سیاتل آمریکا متولد شده. خیلی از اعضای خانواده‌اش از قدیم به تجارت و کسب و کار مشغول بودن. خانواده‌اش دوست داشتن که اون حقوق بخونه ولی خودش به کامپیوتر علاقه‌مند شده بود. وقتی هم رفت دانشگاه هاروارد درس‌های ریاضی و کامپیوتر رو برداشت، اما 2 سال بعد دانشگاه رو رها کرد و به برنامه‌نویسی برای کامپیوتر که تازه بازاری برای خودش پیدا کرده بود رو آورد. بالاخره در سال 1975 شرکت مایکروسافت رو تأسیس کرد و تمرکزش رو روی طراحی سیستم عامل برای کامپیوترها گذاشت تا اینکه 10 سال بعد ویندوز رو به بازار عرضه کرد. Hello, I'm Bill Gates, chairman of Microsoft. In this video, you're going to see the future. Windows. افزایش کامپیوترهای خانگی و گسترش دامنه استفاده از کامپیوتر در دهه 90 میلادی باعث شد کار و کاسبی بیل گیتس و شرکاش حسابی رونق بگیره. ثروت بیل گیتس الان حدود 130 میلیارد دلار برآورد میشه که از تولید ناخالص ملی خیلی از کشورها هم بیشتره. بیل گیتس روز اول ژانویه 1994 میلادی با ملیندا فرنچ ازدواج کرد که سالها دوست دخترش بود و در مایکروسافت مدیر بازاریابی بود. بعد از ازدواج با ملیندا، بیل گیتس توجه بیشتری به فعالیت‌های نیکوکارانه نشون داد. زوج گیتس در سال 2000 بنیاد بیل و ملیندا گیتس رو تأسیس کردند. بیل و ملیندا گیتس الان یکی از مهمترین بنیادهای نیکوکاری جهان رو اداره میکنن که سرمایه و فعالیتاش نقش مهمی در زندگی میلیون‌ها نفر داشته. در زمینه واکسن کرونا هم کمک زیادی کرده، اما هنوز معلوم نیست طلاق اونها تا چه حد ممکنه روی کار این بنیاد هم تأثیر بذاره. سمیرا قرایی همکارم از واشنگتن دی سی با ماست با جزئیات بیشتر در مورد این طلاق احتمالی جنجالی.
روز گذشته بیل گیتس در صفحه شخصی خودش در توییتر بیانیه مشترک با ملیندا گیتس همسرش منتشر کرد و در این بیانیه خبر از جداییشون داد. در بیانیه آمده که بعد از فکر کردن بسیار و بعد از اینکه روی روابطشون و مشکلاتشون کار کردن به این نتیجه رسیدند که از هم جدا بشن. دلیلی که آقای گیتس و خانم ملیندا گیتس در این بیانیه آوردن اینه که بر این باورند که در فاز بعدی زندگیشون نمیتونن در کنار هم دیگه رشدی داشته باشند و جایی برای رشد براشون باقی نمونده. در 27 سالی که با هم ازدواج کردند 3 فرزند خارق العاده رو تربیت کردند و یک بنیاد نیکوکاری عظیم و تاثیرگذار رو به راه انداختند. این چیزی هست که در بیانیه آقای گیتس اومده. در رابطه با بنیاد نیکوکاری که اشاره کردید هم در بیانیه آمده اون تفکری که پشت این بنیاد بوده رو همچنان این 2 نفر پیگیری میکنند و بهش باور دارند و در رابطه با این بنیاد همچنان با هم همکاری خواهند کرد. ساعتی بعد از این بیانیه بنیاد گیتس هم یک بیانیه رو منتشر کرد و گفت همچنان این 2 نفر جزء رؤسای اصلی هستند و در تمامی برنامه‌ها و نشست‌ها حضور خواهند داشت. با این همه در روزنامه‌ها امروز اگر که نگاه بکنیم کارشناسان امروز نگرانی می‌کنند در رابطه با آینده این بنیاد. نیویورک تایمز به نقل از تعدادی از کارمندان این بنیاد که 1600 نفر در سرتاسر جهان هستند میگه که اونها میگن خب شاید الان همه چیز خوب باشه و در آینده وقتی این یا اون استراتژی بخواد تغییر بکنه این افراد نتونن به تفاهم برسن و تأثیر بگذاره این جدایی بر آینده این بنیادی که میدونیم از مهمترین و تاثیرگذارترین بنیادهای نیکوکاری در جهان هست. یک تأثیر بسیار مهم داشته در کاهش چشمگیر مرگ و میر ناشی از مالاریا. در رابطه با آموزش و پرورش کودکان و خردسالان بسیار نقش داشته این بنیاد و به گواه کارشناسان در مجموع نگاه به بنیادهای خیریه رو در دهه‌های اخیر تغییر داده. کاری که خانواده گیتس انجام دادند در رابطه با کرونا هم که گفتی در 1 سال گذشته بیش از 1 میلیارد دلار کمک کردند و نقش بسیار مهم در راه اندازی کووکس داشتند، اون خط سازمان بهداشت جهانی برای توزیع عادلانه واکسن کرونا. اما در نهایت فردا نکته مهم این هست که برخی از آشنایان خانواده گیتس صحبت کردن با رسانه‌ها و میگن که این زوج از گذشته با هم اختلاف داشتند و بارها در کار کردند که این اختلافات رو با هم بتونن حل و فصل بکنند. اگر نگاه بیاندازیم به برخی از مصاحبه‌هایی که آقای گیتس انجام داده به عنوان مثال سال 2019 با ساندی تایمز به این اشاره میکنه که حفظ تعادل بین کار و زندگی خانوادگی براش بسیار مهم هست. کناره‌گیریش از هیئت مدیره مایکروسافت یکی از دلایلش این عنوان شد که میخواد به خانواده‌اش بیشتر برسه، ولی بارها ابراز این رو کرده بود که واقعا نمیتونه تعادلی بین خانواده و کارش برقرار بکنه. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از واشنگتن دی سی با ما. در ادامه جنجال‌ها بر سر اتهام‌های آزار جنسی علیه محسن نامجو خواننده مشهور ایرانی، دیشب وکیل آقای نامجو در گفتگویی با بخش فارسی صدای آمریکا به این اتهام‌ها واکنش نشون داده. همونطور که پیشتر هم در همین برنامه گفتیم، تحقیقات ما حکایت از دست کم 5 مورد ادعای آزار جنسی بوده. همکارم نیوشا سارمی اینجا در استودیو همراه ماست. نیوشا، میدونم که با یکی از این کسانی که میگن آزار دیدن گفتگو کردی، چه جزئیات بیشتری داری؟ فرداد، میدونیم که خب آزار جنسی طیف گسترده‌ای داره، از زدن حرفای جنسی تا لمس کردن بدن دیگری بدون اینکه رضایت داشته باشه. زنی که من با او گفتگو کردم برای ما بازگو کرده که آقای نامجو تلاش کرده که بدون رضایت او رو ببوسه و با اینکه با واکنش منفی او روبرو شده بار دیگر هم این تلاش رو تکرار کرده. گفتگویی با او داشتم که به دلیل حفظ حریم شخصیش توسط یکی از همکارانمون بازخوانی شده. اون رو میشنویم با ذکر این نکته که مرجان نام مستعاریه که او انتخاب کرده برای اینکه معرفی بشه در این مصاحبه. بعد از چندین سال خیلی وقت بود که ازش خبر نداشتم. تماس گرفت و اصرار کرد که برم خونش و ببینمش. منم اصرار کردم که بیا جایی که من هستم و توی کافی شاپ هم رو ببینیم. خیلی بهش برخورد. پیغام خیلی تندی هم داد. یه جوری هم من توی شرایطی قرار گرفتم. سعی کردم جواب ندم اون پیامو. دوباره تماس گرفت. سعی کرد که خیال منو راحت بکنه که جای خیلی قشنگی زندگی میکنه و دریاچه‌ای هست و مدت‌هاست همدیگر رو ندیدیم و با هم صحبت بکنیم. و اینکه من تو باطنم حس خیلی خوبی نبود که برم اونجا،
چون از قدیم دوستی خیلی با احترامی داشتیم و از چیزی فکر نمی کردم که بترسم، قبول کردم که برم. همزمان قرار گذاشتیم که یه هنرمند دیگه که نزدیک خونش زندگی میکنن رو هم سر بزنیم. موقعی که اومد دنبالم با هم بریم اصرار کرد که نوشیدنی چی میخورم که بگیره. گفتم من اصلا اهل نوشیدنی نیستم. تو خونش هم خیلی صحبت کردیم درباره مسائل مختلف، کاراش و. بعد اصرار کرد که بریم کنار دریاچه. فکر می‌کنم کنار دریاچه خیلی احساساتی شد و اونجا وسط صحبت بازوی منو گرفت و کشید سمت خودش تا ببوسه. نمیدونم فکر میکرد جست رمانتیکیه. من صورتمو برگردوندم که لپمو بوسید و از اونجا من انگار که اتفاق نیفتاده بقیه صحبت رو ادامه دادم و به این اتفاق توجه نکردم. احساس ترس هم نمی کردم. اون قسمت رو هم طبق معمول فکر میکنم گذاشتم بر اساس اینکه اصلا اتفاقی نیفتاده که بهش توجه نکنم و این دوستی و صحبت رو ادامه بدیم. شبم باز اینطوری بود که خیلی محترمانه ولی یکم بعد گفت اینجا یه تختی هست و منم گفتم ممنون، همینجا روی مبل راحتم. اونم قبول کرد و خب خیلی محترم بود همه چی. فردا صبحش که ما رفتیم پیش اون هنرمند توی راه دوباره تو جنگل که رانندگی میکردیم صحبت خیلی خصوصی با هم کرد و خیلی فکر میکنم احساساتش فوران کرد. دوباره اونجا بازوی منو کشید سمت خودش که ببوسه و من صورتم رو برگردوندم. گفتم خودت رو کنترل کن، آروم کن خودت رو، به هر حال شاید تنها هستی، اونقدر هم تنهایی سخت نیست و سعی کردم آرومش کنم و گفتم منو بذار ایستگاه قطار که برگردم و دوباره اصرار کرد که حالا یه قهوه قبل رفتنت با هم بخوریم. اونجا دیگه صحبت اتهاماتی که میدونستم از قبل و چند تاشون رو از نزدیک میشناختم و یکیشون که در کالیفرنیا اتفاق افتاده بود و در حقیقت کسی که اقدام به تجاوز بود رو دورا دور بود که میدونستم از سالها پیش. ازش پرسیدم که چه وضعیه و دقیقاً حرفی که توی این فایل صوتی که اخیراً منتشر شد رو زد. برای من اصلا این حرفا جدید نبود و همون شکلی گفت که همه زنها به من حسادت میکنن، همشون میخوان زندگی من رو خراب بکنن، آدمای هیچ کاری هستند و درست و حسابی نیستن و هیچ کاری نکردن و از حسادتشون و من تمام مدت سعی میکردم که آرومش بکنم. و یه جایی وقتی صحبت اون مورد اقدام به تجاوز شد گفتم تو داری صورت مسئله رو پاک میکنی، میگی اینا به تو حسادت میکنن، همشون بدن، همشون هیچ کارو پر روان و میخوان از تو انتقام بگیرن، ولی اون اتفاق افتاده. گفت نه من اون اتفاق رو حلش کردم، اون مشکل دیگه حل شده است، وکیلم هم گفته اینها هیچ کاری نمیتونن بکنن و همینطور تخریب شخصیتی کرد. چند تا از این زنایی که خب دوستای نزدیکم بودن و تمام ایمیل های تهدیدآمیزی که خودش و اطرافیانش به این زنان که من از نزدیک میشناختم میزدن را همه رو توجیه کرد. وقتی سوار قطار شدم شروع کردم به خودم فکر کردم که اگر همین اتفاق که توی ماشین بازوم رو گرفته و حدسم این بود که فکر کرده خیلی جست رمانتیکیه که بازوی من رو بکشه و سعی کنه به زور من رو ببوسه، میگه یه مردی که یه ملیت دیگه‌ای بود این کارو با من میگه، من حتما اعتراض میکردم. یا اگه من از یه ملیت دیگه‌ای بودم اینجوری راحت پیش نمیرفت. فکر کردم اگه این مرد ایرانی نبود کاملا اعتراض میکردم که این هراسمنت، آزاره و اصلا نباید در شرایط قرار میگرفتم که تو ماشین و وسط جنگل بخوام اون رو آروم بکنم و با وجود حرفاش و رفتارش نگران دلداری دادن بهش باشم. همین مصاحبه هم خیلی سخته برای من. اونجا با خودم گفتم که تا کی میخوای به این چرخه ظلم قلدری دامن بزنی، تو شرکت کنی؟ بخشایی از صحبت فردی بود که ما از اون با نام مستعار مرجان یاد میکنیم، یکی از آزاردیده هایی که اتهام‌های علیه آقای محسن نامجو خواننده مشهور ایرانی مطرح کرده. گفتگویی بود که با همکارم نیوشا سارمی انجام داده بود. نیوشا، پوشش خبرهای اینچنین بارها گفتیم بسیار پیچیده و دشواره. بله فرید، و بعضن شبکه‌های اجتماعی و فضای مجازی این پیچیدگی‌ها رو بیشتر هم می‌کنه. مثلا یکی از نکاتی که هی گفته میشه، مدام تکرار میشه در شبکه‌های اجتماعی اینه که چرا این موارد به دادگاه مراجعه نکردن، ضمن اینکه دلایل متنوعی داره که همه موارد آزار جنسی به دادگاه، به پلیس مراجعه نمی‌کنن که یکی از اونها ترس و انگ اجتماعی که به آزاردیده ها خورده میشه. در روایت آزار اینجوری نیست که رسانه ها صرفاً مواردی که به دادگاه
مراجعه میشه رو پوشش بدن. در جنبش میتو من هم به همین شکل بود. در مورد آقای نامجو تیم تحقیقاتی ما با روایت‌هایی از آزار جنسی مواجه شد که اون رو به یک الگوی رفتاری میرسون در مورد آقای نامجو که به اون ارزش خبری میداد. یکی دیگر از نکاتی که من شنیدم و دیدم که گفته میشد مسئله این بود که میگفتن که تجاوز اتفاق نیفتاد. ما هیچ وقت در پوششمون نگفتیم که آقای نامجو تجاوزی انجام داده، چون تجاوز ترم مشخصی، تعریف مشخصی داره و ما این رو نگفتیم که هیچ وقت دادگاهی بوده و هیچ وقت نگفتیم که تجاوزی شکل گرفته، بلکه مسئله آزار جنسی و تعرض جنسی بوده. ممنونم از تو نیوشا سارمی، همکارم اینجا در استودیو با ما. اگر به یاد داشته باشید اولین راوی که از ادعای آزارگری محسن نامجو پرده برداشت و اون رو علنی کرد فردی با نام مستعار ماهی بود. نامجو پیش از این در پیامی ویدئویی که از BBC فارسی هم پخش شد حرفای ماهی رو رد کرده بود. وکیل آقای نامجو هم دیشب در مصاحبه‌ای با بخش فارسی صدای آمریکا روایت ماهی از آنچه بر او رفته رو تکذیب کرد و روایت دیگری جای اون نشوند. حالا ماهی برای اولین بار به ما اجازه داده روایت او رو از آن شب بازگو کنیم. امشب در زیر ذره‌بین ماهی رو میشنویم. شاید بشه روایت ماهی رو با این پیام که محسن نامجو برای ماهی فرستاده شروع کرد. تاریخ دوشنبه 15 ژوئیه سال 2013. این پیام نامجو به ماهیه. ما نام حقیقی ماهی و دوستش رو پوشوندیم. نوشته که خانم ماهی، خاک کن هرچه بود، فراموش کن، من میمیرم اگر کسی ازم برنجه. از فلانی، اشاره به دوست ماهی، هم تشکر کن، واسه کلاس اسکایپ خبرت میکنم. اوکی. اما نامجو چه کرده که از ماهی میخواد نرنجه و فراموش کنه؟ ما قسمتی از روایت ماجرا به قلم ماهی رو با صدای یک بازیگر برای شما پخش میکنیم. اما وقت خواب با اینکه محل خواب جداگونه‌ای داشت، ناگهان به اتاق ما اومد و به ما پیشنهاد بی‌شرمانه‌ای داد که با هم بخوابیم. قاطعانه و محکم از هر دومون نشنید و نهایتاً از اتاق بیرون رفت. موضعمون رو اونقدر واضح و حتی با عصبانیت روشن کرده بودیم که فکر نمی‌کردیم ادامه پیدا کنه. فکر می‌کردیم معنی نه رو فهمیده باشه. ماهی در روایتش میگه نامجو خودش رو روی او انداخته، بازوهاش رو گرفته و به زمین فشار داده. او میگه آقای نامجو بهش گفته من سکس میخوام. ماهی میگه با صراحت گفته حق نداره به او دست بزنه و در حالی که تقلا میکرده تا از دست نامجو رها بشه گفته تو زن داری، چرا این کارو میکنی؟ او میگه محسن نامجو بهش گفته که مقاومت نکن، اگر امشب نشه باز گیرت میارم. بهش گفتم خودتو داری به من تحمیل میکنی. معلوم بود که میخواد با زور منو کنترل کنه. صدامو بالاتر بردم و گفتم زورت رو به رخم میکشی؟ میدونی که میتونم همین الان به پلیس زنگ بزنم؟ اینا رو که گفتم دستشو با فشار زیاد روی دهنم گذاشت تا صدام بلندتر نشو. من با دهن بسته از گلوم صداهای شکسته در میآوردم. اما ماهی نمیتونه فراموش کنه. او به پیامک نامجو اینطور پاسخ داده: فراموش کنیم، سکشوال اسالت کردیم، اشاره به تعرض جنسی، بی احترامی کردی. و در آخر ماهی نوشته ما فکر کردیم انسان شریفی هستی ولی اشتباه میکردیم. اما محسن نامجو او آن شب در خانه دوست ماهی چه میکرده؟ درست یک روز پیش از این اتفاق، یعنی شنبه 13 ژوئیه 2013، ماهی در یک دوره همی دوستانه برای اولین بار با نامجو مکالمه کوتاه، عادی و رسمی داشته. نامجو به ماهی گفته که میخواد کلاس موسیقی اسکایپی بذاره و شماره ماهی رو خواسته تا اگر کلاس برقرار شد خبرش کنه. ماهی در اون مهمانی گفته اگر بشه به کنسرتی که فردا یعنی یک شنبه در سان فرانسیسکو برگزار میشه میره. فردای اون روز عصر یک شنبه 14 جولای نامجو به من تکست زد که اگه میخوای به کنسرت بری و بلیت نداری من یه بلیت اضافه دارم. روایت ماهی حاکی از اونه که بعد از کنسرت ماهی، دوست ماهی و محسن نامجو با هم شام میخورن. ماهی میگه آقای نامجو از دوستش خواهش میکنه که شب در خونه او بمونه. اون میگه دیر وقت بودن، دوری راه تا شهر محل اقامت نامجو و نبودن وسیله بهانه‌های آقای نامجو برای این درخواست بوده. وقتی به خونه رفتیم مدت کوتاهی به حرفای معمولی و مرور خاطراتش از دوستای مشترکمون گذشت. همه چیز حکایت از یه آدم معمولی و حتی محترم داشت. به اصرار نامجو درینک خوردیم که خودش برامون ریخت، اما من به خاطر اینکه فردای اون روز کار زیادی داشتم و مسئول پروژه سنگینی بودم حواسم بود زیاد نخورم و برام مهم بود که فردا صبح زود سرحال باشم. ما در تحقیقاتمون دست کم با 10 نفر از جمله شاهد ماجرا یعنی دوست ماهی و مشاوری که ماهی با او بعد از حادثه حرف زده گفتگو کردیم. مدارک این مصاحبه ها موجوده.
بررسی گفتگو با این افرادی که با این قضیه درگیر شدن و تطبیق اونها با هم و با روایت ماهی تناسب و همخوانی میان این روایت ها رو تایید میکنه. همینطور دوست ماهی میگه که قبل از اینکه نامجو به سراغ ماهی بره به هر دوی اونها پیشنهاد رابطه جنسی داده. اما وقت خواب با اینکه محل خواب جداگونه‌ای داشت، ناگهان به اتاق ما اومد و به ما پیشنهاد بی‌شرمانه‌ای داد که با هم بخوابیم. قاطعانه و محکم از هر دومون نشنید و نهایتاً از اتاق بیرون رفت. موضعمون رو اونقدر واضح و حتی با عصبانیت روشن کرده بودیم که فکر نمی‌کردیم ادامه پیدا کنه. فکر می‌کردیم معنی نه رو فهمیده باشه. حالا دیشب وکیل آقای نامجو در مصاحبه‌ای با صدای آمریکا برای نخستین بار دست کم بخشی از ادعاهای ماهی رو تایید کرده. خانم ماهی در اونجا در میاد میگه نه آقای نامجو گیج از این که نیم ساعت پیش چی بوده الان چیه، آره است نه این نه آره من تکلیفم چیه، یه مقدار اصرار میکنن. وقتی که این نه است یا آره است و تکلیف من چیه رو کنار اظهارات پیشین آقای نامجو درباره معنی نه گفتن بذارید، شاید تصویر روشن‌تری از نگاه او به معنی واقعی رضایت در رابطه جنسی به دست بیاد. اول شروع میگم نو مینز نو. کی میگه نو مینز نو؟ بابا کجای ادب، اصلا سراسر زیبایی ادبیات فارسی به اینا دقیقاً به خاطر همین که نو میز هزار تا چیز. ماهی میگه دست کم 9 بار با عباراتی مثل نه، ولم کن، نمیخوام و از خانه بیرون برو درخواست نامجو برای رابطه جنسی رو قویاً رد کرده و نگفته. ماهی مدعیه وقتی به نامجو میگه به پلیس زنگ میزنم، نامجو دستش رو روی دهانش میذاره و فشار میده. در گزارش ماهی به پلیس هم به موارد لمس غیرقانونی، حبس غیرمجاز و اقدام برای تعرض جنسی اشاره شده. و حالا برای اولین بار این تصویر گزارش ماهی به پلیس سان فرانسیسکو که پیشتر گفته بودیم اون رو دیدیم. نام محسن نامجو در اون به چشم میخوره. حالا درسته که ماهی به پلیس گزارش داده، اما چرا پیگیری قضایی نکرده؟ ماهی میگه بر اثر فشار اطرافیان نامجو در اون زمان روند قضایی رو ادامه نداده. به ماهی گفته بودن اگر از نامجو شکایت کنه ممکنه ویزای محسن نامجو باطل و از ایالات متحده اخراج بشه. همینطور بهش فشار آوردن و گفتن در صورت شکایت از نامجو زندگی زناشویی آقای نامجو به هم میریزه. ماهی زیر فشار سنگینی بوده. ماهی و دوستش یعنی شاهد اتفاق و صاحب خونه اون شب آقای نامجو رو به دلیل رفتارش از خونه بیرون میکنن. به گفته ماهی و بعضی از کسانی که در روند تحقیقات ما با اونها مصاحبه کردیم، آقای نامجو بارها با تهدید یا ترغیب از ماهی و اطرافیانش خواسته که این قضیه رو فراموش کنن. بعضی از پیام‌هایی که محسن نامجو در این مورد فرستاده هم مستند شده و در اختیار ما قرار داره. به نظر میرسه آقای نامجو با فرستادن پیام‌های تهدیدآمیز غریبه نیست. این پیامیه که او همین 3 روز پیش برای خود من فرستاده. در بخشی از این پیام آقای نامجو به من گفته من دست از سر شخص شما بر نمیدارم. آماده به خاک نشستن باش. کم نقطه تاریک نداری. ماهی تنها راوی نیست که تهدید شده و این رفتار در روایات دیگری هم که ما بهشون دسترسی داریم مشاهده میشه. به نظر میرسه تهدید و ارعاب روشی که آقای نامجو برای جلوگیری از برملا شدن این اتهامات استفاده میکنه. ماهی در روایتش نوشته امیدواره با علنی کردن روایتش از اتفاقی مشابه برای دیگران جلوگیری بشه. این رو هم باید بار دیگه اشاره کنم که ما چندین بار از آقای نامجو و وکیلش برای شرکت در برنامه دعوت کردیم. هم آقای نامجو و هم آزاردیده هایی که میخوان روایتشون رو به ما بگن میتونن با ما تماس بگیرن. این موضوعی سخت و پیچیده است و برای همه طرفهای درگیر میتونه با ترس و خشم و سردرگمی همراه باشه. اما این سختی ها نباید مانع از صحبت دربارش بشه. این گفتگویی که همه ما بهش نیاز داریم. تا فردا و تیتر اولی دیگر، بدرود.